آتوسا ملکه هخامنشیان، دختر کوروش بزرگ، همسر داریوش یکم و مادر خشایارشا بود. آتوسا شکل یونانی نامی است که احتمالاً از فارسی باستان گرفته شده و ممکن است به معنی خوب جاری شده یا نیک بخش باشد. او تقریباً در سالهای 475 تا 550 پیش از میلاد زندگی می‌کرد. به گواهی مورخین یونانی، آتوسا با نفوذترین همسر داریوش بزرگ بود. آتوسا در عین درایت و زنانگی خصلت‌های مردانه بسیاری مانند قدرت طلبی و اقتدار را نیز داشت. گرچه پسر آتوسا که خشایارشا نام داشت، پسر ارشد داریوش یکم نبود، ولی به خاطر دارا بودن صفاتی چون زیرکی و نسب پدری کوروش بزرگ توانست پسرش را جانشین همسر خود کند. آتوسا همسر برادر خود کمبوجیه دوم بود که بعد از مرگ برادرش به حرمسرای دیگر برادرش یعنی بردیا وارد می شود. اما سرانجام داریوش بزرگ در سال 522 پیش از میلاد بردیا را به قتل می رساند و مالکیت حرمسرا را به دست گرفته و با آتوسا ازدواج می کند و او را همسر اصلی خود و ملکه هخامنشیان می کند. داریوش با پیوستن به خانواده کوروش به مشروعیت جانشینی تضمینی خاندان هخامنشی دست یافت. آتوسا دچار دملی در سینه می شود. این دمل پس از ترکیدن شروع به گسترش و بزرگتر شدن کرد. تا زمانی که زخم کوچک بود، او از روی شرم آن را پنهان می کرد و به کسی چیزی نمی گفت. اما وقتی وضعیت بدتر شد، سرانجام دموکدس را فراخواند و زخم را به او نشان داد. این واقعه اولین ثبت تاریخی از عارضه‌های مربوط به التهاب پستان یا سرطان التهابی سینه محسوب می شود. دموکدس گفت که او را درمان خواهد کرد، اما به شرطی که آتوسا سوگند یاد کند که اگر او را درمان کند، هر درخواستی که او داشته باشد برآورده کند و در این حال به او اطمینان داد که چیزی نخواهد خواست که باعث شرمندگی او شود. دموکدس پزشک یونانی که در گذشته پس از معالجه داریوش به سمت پزشک مخصوص او منصوب شده بود، می توانست از شاه تقاضای هر چیزی بجز بازگشت به وطن را داشته باشد. آتوسا پیشنهاد دکتر را میپذیرد و بر این اساس دموکدس با هنر پزشکی خود دمل را درمان کرد و به زودی آتوسا شفا یافت. دموکدس از او میخواهد که شاه را برای حمله به یونان ترغیب کند. آتوسا پس از شنیدن این درخواست، شبی با داریوش چنین سخن گفت: ای سرورم، برایم شگفت آور است که با این قدرت عظیمی که در دست داری آرام نشسته ای و نه سرزمینی را فتح می کنی، نه قدرت پارسیان را گسترش می دهی. به نظر من کسی که این چنین جوان و ثروتمند است باید دست به اقدام بزرگی بزند تا پارسیان بدانند که چه مردی بر آنان حکومت می کند و آنها را از اقتدار مردانه خود آگاه سازد. بلکه برای آرامش و امنیت خود نیز باید نیروهای آنها را در جنگ به کار گیری. مبادا بیکاری و فراغت باعث ایجاد شورش علیه قدرت تو شود. اکنون نیز که جوان هستی به خوبی می توانی دست به کار بزرگی بزنی. چرا که با رشد توان بدنی خرد نیز شکوفا می شود و با پیری بدن قدرت ذهنی نیز رو به کاهش می گذارد تا جایی که سرانجام به ناتوانی کامل می رسد. داریوش جواب می دهد که قصد جنگ با سکاها را دارد. اما آتوسا جواب می دهد که چیره شدن بر سکاها هر لحظه ممکن است، ولی او آرزوی تصرف یونان را در سر دارد، به ویژه که راه آشنایی مثل دموکدس در دسترس است. علاوه بر این، بنابر گزارش هرودوت، آتوسا داریوش را تشویق می کرد تا با یونان وارد جنگ شود، چرا که می خواست سرزمین یونان را خراجگزار کند و کنیزهای آتنی، آرگوسی و کورینیس را طلب کند. سرانجام داریوش میپذیرد و دموکدس را به همراه جاسوسان پارسی برای به دست آوردن اطلاعات به سواحل یونان میفرستد. پارسی ها وظیفه داشتند که از فرار پزشک یونانی جلوگیری کنند. بر اثر هدایت او، لشکر پارسی ها سواحل یونان را شناسایی کردند و نیروی دریایی یونان را هم بررسی کردند. گرچه لشکرکشی موفقیت آمیز بود، دموکدس موفق شد فرار کند. مورخان اعتبار ملکه را یکی از
عاملان جنگ ها میان پارس و یونان می‌داند. آتوسا 4 پسر از داریوش داشت: خشایارشا یکم، ویشتاسپ، ماسیشته و هخامنش. خشایارشا بزرگترین فرزند بود. ویشتاسپ فرماندار نیروهای خشایارشا در باختر و سکاها بود. ماسیشته یکی از فرماندهان خشایارشا بود و هخامنش دریاسالار ناوگان مصر بود. آتوسا به خاطر تبار و زیرکی خود تأثیر زیادی بر شوهرش و دربار هخامنشی داشت. در سال 487 پیش از میلاد در دعوای حرمسرا او حمایت داریوش را برای جانشینی خشایارشا به دست آورد. خشایارشا اولین پسر آتوسا بود ولی اولین فرزند داریوش نبود. داریوش 3 پسر دیگر از اولین زنش دختر گوبریاس داشت. داریوش در میان همسرانش تنها به آتوسا لقب ملکه را داد و او را بیشتر از همه دوست می داشت و به او قدرت و نفوذ فراوانی در دربار هخامنشی داد و پسر او خشایارشا را که 4مین پسرش بود به دلیل آنکه اولین شاهزاده‌ای بود که بعد از به سلطنت رسیدنش به دنیا آمد و همچنین مادرش آتوسا از خون کوروش بزرگ بود ولیعهد و جانشین خود قرار داد و او را نسبت به پسر بزرگتر خود آرتابازانس که سلطنت را حق خود می‌دانست برتری داد. البته جابجایی قدرت بعد از داریوش به خشایارشا باید به سبب اقتدار بزرگ آتوسا باشد. آتوسا در مدت حکومت پسرش جایگاه والای ملکه مادر را به دست آورد. از پایان عمر آتوسا اطلاعی در دست نیست. ژوستین تاریخ نگار می‌گوید خشایارشا در حال خشم او را به قتل رسانده است. ظاهراً تابوت او و خواهرش آرتیستون در آرامگاه داریوش و در کنار تابوت خود داریوش قرار گرفته بود. احتمالاً بنایی که امروزه کعبه زرتشت خوانده می‌شود به دستور آتوسا که می‌خواسته همانند مادرش آرامگاهی با شکوه داشته باشد ساخته شده است. اما چون بعداً داریوش آرامگاه خود را به وسعتی ساخت که همه بلند پایگان خانواده‌اش در آن جای گیرند، کعبه زرتشت به ملکه‌های کهتر و شاهزادگان اختصاص یافت.